دوستان سلام، من نیما هم، اینجا هم آرادشوه. میخوایم یه گپ دوستانه با یه سری از قهرمانامون داشته باشیم. با ما همراه باشیم. عمو حسین اینجاست، آقای قومی در خدمت شما هستیم. سلام عرض میکنم خدمت شما نیما جان و برنامه خوبتون. در خدمتتون هستم امروز. عمو چقدر خوشگلی شما. لطف داری. به خدا آدم همش دوست داره به ابراز علاقه زیاد کنه. لطف شماست. خودت قشنگی. زنده باشی. ماشاءالله. اما به عنوان سوال اول، برنامه‌مون که میدونید ورزشیه دیگه. شما بارها این حس رو براتون اتفاق افتاده. یه ورزشکار کلی تلاش میکنه که به اون مرحله برسه، که به اون سقف قله برسه، که پرچم کشورش بین پرچم‌های کشورهای دیگه بره بالا، که سرود ملیش هم پخش بشه. یه حس خیلی خوبیه دیگه. از اون حس برای ما بگو شما. خب بله، به هر حال هر ورزشکاری سقف آرزوهاش قهرمانیه، اونم توی رده‌های بین‌المللی. و همینطور که شما گفتین، وقتی که شما روی سکوی اول وای میسید و سرود کشورت پخش میشه و پرچمت به اهتزاز در میاد، این افتخار هم برای توی، هم برای خانوادت و هم برای کشورت و برات خیلی تحسین برانگیزه. خیلی خوبی داره. حس خوبی داره. بله واقعا. منم بارها برام اتفاق افتاده، مثلا المپیک قبلیه که یادته دیگه شما. بله خدا نمیذارن ان شاء الله طلا بگیری و سنم میرسه. آره چرا نرسه. اما خودت چی تمرین میکنی؟ والا من بیشتر تو بحث بدنسازی و آمادگی جسمانی تمرین میکنم. جودو هم تک و توک میرم، چون چسبیدم یه مقداری به بحث بیزینس و درگیر کار هستیم. بسیار عالی. خب در کنارش حالا با تیم ملی هم فعالیت میکنیم، کمک هستم برای تیم ملی. همون شما مربی تیم ملی هم هستید، اونجا هم شاگردا هستن تمرین میکنن. میتونن کسی هست مثل شما بتونه تو المپیک بره از شاگردا که بچهای تیم ملی که الان هستن؟ ببینید، چون به نظر من یه مقدار اوضاع شرایط جودوی خود سخت شده. از اولش هم سخت بود، نه اینکه بگم راحت بود، چون ورزش جودو نسبت به ورزش‌های دیگه، با احترامی که برای رشته‌های رزمی دیگه قائل هستم، یه رشته‌ای که واقعاً پویاست و هر روز باید تو کوران مسابقات باشی. تیم‌های اروپایی، تیم‌های کشورهای دیگه، شما تقویم جهانی رو که نگاه بکنی می‌بینی هر هفته مسابقات بین‌المللی تو رده‌های مختلف بین‌المللی، از گرند اسلم ها گرفته تا ورلد کاپ و سوپر ورلد کاپ و کاپ های مختلف اروپایی، آفریقایی، آسیایی دارن فعالیت میکنن، شرکت میکنن، حضور مستمر دارن. خب و این میطلبه که بچهای ما هم همیشه توی این کوران قرار بگیرن و بخش زیادش برمیگرده به بحث مالی. یعنی ما باید شرایط مالی، زیرساخت مالی ورزشمون انقدر قوی باشه که ما بتونیم بچه‌هامون رو به این مسابقات و رویدادها برسونیم. و اصلا یه بحث دیگه هم نترسیم از حضور داشتن توی و مسابقات لول بالا، نترسیم از این که مثلا بچه‌های ما باخت میدن یا بگیم الان اینا رو ببریم مسابقه باعث میشه ببازند و یه باستاب بد داشته. متاسفانه چجوری عرض کنم خدمتتون، رسانه یه جوری شده که یه ترسی توی دل کار قرار میده و همش یه بازخورد منفی میده. این باعث میشه که یه خورده شرایط سخت بشه و دست و پا شکسته بچهای مشارکت کنن تو مسابقات سطح بالا. نظرتون راجع به مکملای ورزشی چیه؟ یه ورزشکاری که توی تمرینات تیم ملی داره تمرین میکنه، تو اردوهای پشت سر هم هست، مکمل باید بخوره یا نباید بخوره؟ خب چی بخوره چی نخوره؟ عرض کنم خدمت شما، با توجه به اینکه ورزش رفته رو به علمی شدن و تمام کشورها سعی بر این میکنن که بهترین نتیجه رو توی مسابقاتشون داشته باشن، یه بحث تغذیه رو داریم، یه بحث خواب و استراحت رو داریم و بحث دیگه برمیگرده به بحث مکمل‌های ورزشی. به هر حال یه ورزشکار، اونم در رده حرفه‌ای، نمیتونه تنها با وعده‌های غذایی اون بدن خودش رو به
اوج برسونه یا حداقل بخواد ریکاوری کنه زمان زیادی میبره، چون خودت دیگه ورزش جودو رو دیدی یکی از سخت‌ترین رشته‌هاست و پرفشارترین رشته‌هاست. شما یه ورزشکار حرفه‌ای می‌دونی که یک وعده تمرین نمی‌کنه، گاهن توی تایم قهرمانی‌های خودمون که تایم مسابقاتمون بود 3 وعده هم ما تمرین داشتیم. صبح بلند می‌شدیم تمرین می‌کردیم، استراحت باز بدنسازی، استراحت باز دوباره تمرینات تخصصی. خب این بدن تحلیل میره. شما نمیتونید بشینید به عنوان یه ورزشکار رزمیکار دارم عرض میکنم، بدنسازا حالا شاید شرایطشون با ما فرق بکنه، به هر حال اونا کارشونه غذا بخورن، استراحت کنن، وزنه بزنن، ولی ورزشکار رزمی جدای از این که داره این وزنه رو میزنه، اون شرایط بدنساز رو تجربه میکنه، در کنارش توی فشار تمرینات سنگینه که میدونید حالا بحث اسید لاکتیک رو داریم، این بدن تا بخواد ریکاوری بشه زمان میبره و اجتناب ناپذیره استفاده نکردن از مکمل های ورزشی. پس ورزشکار از مکمل ورزشی استفاده کنه 100%. عقیم هم نمیشه. عقیم چرا؟ عقیم میشه و ریزش مو میاره، عقیم میکنه. اینا رو من از شما دارم میشنوم، نشنیدم. همه میگن. همه کی؟ من مکمل نمیخورم چون عقیم نشم. نه دیگه مکمل بحثش فرق میکنه. حالا منظور اون دوستان شاید داروهاست. خب داروها هم باب طبع این که حالا اگر زیر نظر یک پزشک قرار بگیری و استفاده بکنی و بلد باشی با شرایطش خوب استفاده کنی، فکر میکنم کشورهای خارجی هم خیلی از ورزشکارهای قهرمانشون تو رشته‌های دیگه از بحث هورمون ها برای به قول معروف عضلات بیشتر و ریکاوری بهتر استفاده بکنن. منتهای مراتب عرض میکنم اگر نیاز باشه با توجه به اون پزشک و مشاوره‌ای که از پزشک میگیری امکانش هست که به درد اون ورزشکار بخوره. اما به عنوان الان من میگم عمو که آقا کل جامعه جودو به حسین آقا میگن عمو، حسین آقا هم به همه میگه عمو. اصلا این عمو از کجا اومده؟ این عمو والا بحثش خود والا من یه عمویی دارم خودت هم میشناسی دیگه، آقای استاد قومی. استاد قومی عموی بنده، یکی از مربیای خوب رشته ماست که حالا سالهای متوالی قهرمان‌های بنامی رو به ورزش جودو معرفی کرده در رده بین‌المللی آسیایی جهانی. ایشون خب عموی بنده هستم، چون توی صندلی کوچ من قرار می‌گرفتم هی عمو عمو عموی منو صدا کردن، این افتاده تو دهن بچه‌های جودو و به همین منوال روی ما این اسم قرار گرفته، همه ما رو عمو عمویی صدا میکنن. من آقا پیمانم دیدم بهت میگه عمو. آره آقا پیمان یه دوست صمیمی شما. به هر حال توی اون سالهای قدیم که حالا عموی من میومدن رو صندلی کوچ منو کوچ میکردن، به من میگفتن عمویی بزن عمویی بگیر. این افتاده این اسم روی ما دیگه، این نقش بسته. خب عمو الان دیدی دیگه آدما کلا قابلیتشون رو هر روز به روز رسانی میکنن. بله. الان شما به سیاست فکر میکنی بخوای بری داخل مثلا ریاست مثلا فدراسیون یا چه میدونم بالاترش، یه مرحله بالاترش وزیر ورزش شدن؟ ببینید به هر حال من یا نه فقط توی بیزینس خودتو عرض میکنم خدمتت. ببینید من به هر حال تحصیلاتم مرتبطه با بله رشته ورزشی. حالا بحث ورزشو که دارید میگید بحث رئیس فدراسیونی یا بالاتر از اون وزارت خونه، من خب تحصیلاتم مرتبطه، دارم مدیریت ورزشی میخونم و در حال حاضرم فقط بحث پایان نامم مونده تا مدرک دکتریمو بگیرم توی رشته مدیریت. خب به هر حال بعد از دوران قهرمانی هر آدمی میتونه یه پلن‌هایی رو برای آینده خودش داشته باشه، میتونه حالا تو بحث مربیگری فعالیت کنه، میتونه داور خوبی باشه، میتونه مدیر خوبی باشه و این به قول معروف برای هر کسی میتونه اتفاق بیفته، منتها باید شرایطش ایجاد بشه. نمیگم بهش فکر نکردم ولی خیلی هم جدی نگرفتمش. وضع جودومون بهتر میشه؟ چون یه زمان شما مسابقه میدادید، آقای میر اسماعیلی مسابقه میداد. خب اون زمان ها ما یه شرایط بهتری رو داشتیم، چون بحث
تعلیق فدراسیون رو داشتیم 4 سال، خودت هم میدونی. بله. 4 سال یک باگ خیلی بزرگی بین نسل ما و نسل شما قرار داد که این فاصله رو فکر میکنم یه 10 سالی زمان میبره که بتونیم برگردیم به اون زمان طلایی جودو که حالا من بودم و خیلی از عزیزان که از منم بهتر بودن. اما به عنوان حرف آخر یه خاطره تلخ برامون بگو، یه خاطره شیرین. خاطره چی باشه؟ ورزشی باشه، مربوط هر به جوری جودو؟ دوست داری، ورزشی باشه، فان باشه، هر جوری یه که 2 تا خاطره بگم. اول اونی که برای خودم تلخ بود، فقط قابل پخش باشه. نه خاطره بالای 18 سال. بله. عرض کنم ما یه سال مسابقات ارتشای جهان بود و مسابقات به صورت تیم به تیم برگزار میشد. ما تیمای خوبی رو هم شکست دادیم. ترکیب تیممون توی ارتش‌ها سرباز بود موقع؟ نه سرباز نبودم، حالا ما رو به عنوان یار ذخیره توی تیم برش دادم برده بودم. من بودم، رضا رودکی بود، مختار خورنگ بود اسپیارم، بعد که از بچهای تیم ملی بودیم. بقیه بچهای کادری و درجه دارای ارتش بودن. اینا بودن که حالا یکیشون هم آقای آهنفروش بود که حالا چون نامی اسم میارم. عرض کنم مسابقه تیم به تیم شد. ما تیم برزیل رو بردیم که واقعا تیم خوبی بود، والا به تیم روسیه باختیم. 1-2 تا تیم دیگه هم بردیم، بلاروس رو بردیم. بعد به تیم روسیه باختیم، اومدیم برای 3م 5می. مسابقه که میدونیم مثل لیگ خودمون یه وزن بالا یه وزن پایین برگزار میشد. وزن ما یه 5 تا وزنم بود، 5 تا وزن. وزن ما یه جوری بود که این وزن 90 کیلو بودم، آخرین نفر خورد به من. مسابقه یه جوری شد که 2-2 شد، افتاد پای ما این مسابقه دیگه. هیجانش هم بیشتر شد. نتیجه شما دیگه تعیین می‌کرد. آره نتیجه برمیگشت به این که من ببرم، تیم میشد 3م جام، میباختم میشد 4م دیگه. نتیجه ای نبود دیگه، یه رو سکو نبود. بچه‌ها هم همه وایساده بودن غیرتی منو کوچ میکردن که حسین بزن. این ایتالیایی یه فنی با هم رد و بدل کردیم، افتادیم توی نوازا تو خاک. حالا من به فارسیش میگم که چون خیلی از دوستانی که میخوام برنامه شما رو ببینن شاید ندونن نوازا چیه. افتادیم توی خاک، مثل این فن بارانداز کشتی هست که توی جودو هم باب شده بود، میگرفتن یقه رو میگرفتن میتابوندن. منو گرفت یه بارانداز زد و آخرای مسابقه بود دیگه، تقریبا فکر میکنم 50 ثانیه تایم مونده بود. این بارانداز رو زد و منو تو حالت اوسایکومی نگه داشت و داشت همینجوری کنترل مینداخت، تایم میرفت و امتیاز برای این جمع میشد. بچه‌ها داد میزدن حسین در بیا، گفت گیر کرده بودن. منو دوخته بود به دوشک. میدونی بدنم هم نرمه دیگه، یه لول خاصی دارم. ماشاءالله. یه لول زدم، پل زدم، برگشتم، این دندای من گفت تق تق تق. 2 تا 3 تا دنده من اینجا رو ردیفی خورد شد. ولی خب بلند شدم، امتیاز وازاری هم دادم به حریف ایتالیایی دیگه. همه فکر کردن من مسابقه رو باختم. هیچی دیگه، اومدیم دست به یقه شدیم و یه سوده زدم به حریفم و سوده‌هات هم که معروفه. سوده رو زدم و مسابقه رو فکر می‌کنم 3 ثانیه مونده بود که تیم ایتالیا قرار بود 3م بشه. تو اون 3 ثانیه پایانی من کارو در آوردم که بچه‌ها همه خوشحال شدن و ما هم رفتیم تخت بیمارستان خوابیدیم. یه 2 روزی اصلا دیگه هیچکی رو ندیدیم. بیمارستان بستری شدیم و چسکاری کردن، تیپ کردن ما رو، با دنده خورد برگشتیم. الان دیگه اوکی دیگه دنده و الان اوکی هم، ولی خب چرا یه وقتایی برم تمرین کشتی کسی بخواد اون بار اندازه رو بزنه دردم میگیره. واقعیتش همیشه سلامت باشی. این هم تلخ بود هم شیرین بود. این تلخ و شیرینش بود با هم گفتی یعنی. آره دیگه. دست شما در نکنه. خواهش میکنم. ما بیشتر از این دیگه وقتتون هم نمیگیریم. خیلی لطف کردید که اومدید، محبت کردید، منت سر ما باشید. خواهش میکنم. من به نیت همه جودوکارا دوست دارم شما رو ببوسم. سلامت باشید. اجازه است؟ کردم. قربونت برم. چاکرم. زنده باشی. خیلی متشکرم که اومدید. قربونت برم. فدات شم. زنده باشی. خداحافظ. قربونت.